بسی اندر خلافت معتبر شد، بسی اندر خلافت معتبر شد، با آخر او به حال محتضر شد. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه بعد از 10 سال خلافت آخر به بیمار شدن و بعد از خنجر خوردن بستری بیماری ده خواب کردن. بسی اندر خلافت معتبر شد، با آخر او به حال محتضر شد. به وقتی مرگ آن سر خیلی ارشاد، به وقتی مرگ آن سر خیلی ارشاد، به نزد عایشه یک کس فرستاد. یعنی وقتی بیماری شاندن نزد حضرت عایشه مادرمان، یک کس روان کردن که اگر مادرمان اجازت تیه در پهلوی رسول اکرم من دفن کنم. بی بی تا جا دهد نزد رسولم، بی بی تا جا دهد نزد رسولم، که من از این جدایی ها ملولم. اگر مادر من اجازت تیه گفت نزد پیغمبر بزرگوار خاک شوم، زیرا من طاقت جدایی از اون کس ندارم. بی بی تا جا دهد نزد رسولم، که من از این جدایی ها ملولم. چو پروانه به نزد شمع سرور، چو پروانه به نزد شمع سرور، محبان را قریب دوست بهتر، محبان را قریب دوست بهتر. ندادش اذنی دفن نزد سرور، ندادش اذنی دفن نزد سرور، شنیده طبع عمر شد مکدر. کشید آه زدید اشک بارید، کشید آه زدید اشک بارید، به درگاه خدای خیزارید. در بعض روایات بار اول حضرت عایشه مادر من نگفته بودیان، یک جا رو من برای خودم نگاه داشتم. حضرت عمر خبری نیکی رسید، بسیار گریه کردم به درگاه پروردگار. وصیت کرده گو ای جمع اصحاب، وصیت کرده گفت ای جمع اصحاب، بیایید در جنازم شیخ و امشاب. بخانیدم جنازه مغفرت خواب، بیاریدم سوی محبوب الله. اصلا گفتم من جنازه کنه و تابوت ما گرفته نزد روضه رسول اکرم بیاره. اگر از قبر ندا شود که من جاتی هم در اونجا دفنم کنه و الا برای جایی که باشه من فرده. بخاندم جنازه مغفرت خواه، بیاریدم سوی محبوب الله. کنید بر روضه حضرت مقابل، کنید بر روضه حضرت مقابل، کنید با عجز چون محتاج سائل. بیاوردیم عمر را به درگاه، بیاوردیم عمر را به درگاه، اگر در فضای خود میدی را. بعد گویه که یا رسول الله ما عمر به درگاه تو آوردیم، اگر اجازت دی در پهلوت خواب کنه و الا میبریم شد. ز لطفی خود رسولم گردی حد جا، ز لطفی خود رسولم گردی حد جا، کنیدم دفن در آن جای اعلا. کسی کی نیست لایق نزد سرور، کسی کی نیست لایق نزد سرور، به او خاکی غریبان دور بهتر. کسی کی نیست لایق نزد سرور، به او خاکی غریبان دور بهتر. از هیبت حضرت عمر دنیا می لرزید. امپراتور پارس و ایرانش روم شکست به خاک یکسان کرد، با وجود همین در وقت وفات یک قبض خاک از حجره رسول اکرم التماس داره که جا میتیمونه. این عدالت من، این اسلام است. دیگه پادشاه باشی که نمی‌پرسو.
کسی که نیست لایق نزد سرور به او خاکی غریبان دور بهتر چون این فرمود و رفع آن شاه ز عالم فتادن در محبان روز و ماتم. یعنی به حضرت وفات کردن گریه ناله مدینه را فرا گرفت آننده که رسول اکرم وفات کردن. همه جمع آمده بهر وصیت همه جمع آمده بهر وصیت جنازه خوانده بودن نزد حضرت جنازه خوانده بودن نزد حضرت گرفته تابوتش را مایلی در گرفته تابوتش را مایلی در صلات خوانده گفتن یا پیامبر. جنازه‌شون خواندن من نزد در رسول اکرم آوردن تابوت به همت قفله ایستادن. به امید آمده عمر به دربار به امید آمده عمر به دربار ندارد فرقتت را تاب ناچار. یا رسول الله عمر به امید به درگاه تو آمده و از تو هرگز جدایی نداره اجازت شما که در نزد شما خاک شود. به امید آمده عمر به دربار ندارد فرقتت را تاب و ناچار. دهی جایش به نزد خویش یا نه دهی جایش به نزد خویش یا نه بساز منزل دیگر سغانه. اگر اجازتش ده در نزد شما دفنش کنید اجازتش نته یگان قبرستان دیگه ببریم شد. برآمد از درونی روز آواز برآمد از درونی روز آواز بیاردش که او هست محرمی راز. به هر دو کون ما با ما غمگسار است به هر دو کون با ما غمگسار است صدق دل محب و جان سپار است. از روضه رسول اکرم صدا برآمد که گفت عمر بیاره وای عاشق ما بود وای محب ما بود وای از من جدا نکنه بیاره پهلوی من. آواز برآمد از درونی روزه آواز بیاردش که او از محرمی راز. به هر دو کون با ما غمگسار است ز صدق دل محب و جان سپار است. عمر را دفن کردن نزد حضرت عمر را دفن کردن نزد حضرت روان و روح ایشان غرق رحمت. ابو بکر و عمر پهلوی احمد ابو بکر و عمر پهلوی احمد خدا داده به ایشان فضل بیحد. بنابر رسول اکرم حجرش ده سه کس خوابند جناب پیغمبر خوشانو حضرت ابو بکر و حضرت عمر رضی الله تعالی عنه. و گورستان بقعه خفت عثمان بی عایشه هم آنجاست ای جان. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه نگین در گورستان جنت البقیعه حضرت عایشه مادر موقع. علی دارد دو جای زیارت یکی شهر نجف کانی شرافت. اما حضرت علی رقابشان معلوم نه بعضی هم میگن در نجف است عراق ده بعضی هم میگن در افغانستان های مزار شریف ده. یکی دیگر به شهری شاهی مردان به ما شک شد یقین در علم یزدان. حضرت مولا میگه به ما معلوم نیست لیکن خداوند خودش میدانه که در کجا علی خواب است. بی بی فاطمه دربانی رسول است بی بی فاطمه دربانی رسول است مقرب از دیگر اهل قبول است. بروی تربتی آن امت الله زده یک چادری سبزی معلا. حسن در جنت البقعه درون است حسین در کربلایش غرق خون است. حضرت امام حسن در مدینه منوران
اما حضرت امام حسین سرشان از تن جدا شد در کربلا. به هر محبوب حق یک تکیه گاهه، به هر محبوب حق یک تکیه گاهه، روشن واصلی نوری الهی. به جان و دل محبی خاندان باش، به جان و دل محبی خاندان باش، به هر نالایقی از پیروان باش. به حضرت ما را نصیحت میکنی که هر چی کاری که میکنی کن، اما رسول اکرم خاندان شد دوست دار، پیغمبر خدا را دوست دار. خدا خواه شفاعتی اون وقتی داخلی جنت. بنابر وقتی که حضرت عمر دفن میکردن، حضرت علی رضی الله تعالی عنه بالای قبرشان آمدن، گفتن یا امیرالمومنین، من بسیار وقت از رسول اکرم میشنیدم که میگفتن همین کار من همراه ابوبکر و عمر کردم، همونجا من همراه ابوبکر و عمر رفتم، هیچگاه تو رو جدا نمیکردن. با الحمدلله که امروز در پهلوی ابوبکر در پهلوی پیغمبر خدا جا گرفته. گفتن حضرت علی رضی الله تعالی عنه همین سخن در نور الیقین هم هست در تاریخ در بالاشت گفتن. خداوند دعا کنیم پروردگارم ما و شما را محبت پیغمبران و محبت اولیاء و دوستاش و علما را در دلامون بیدار کند. خداوند دوستای تو را در کجایی که نباشند دوستشان می‌داریم. خداوند به ما توفیق عنایت که فرما که از شریعت پیغمبرت پیروی کنیم، از شریعت پیغمبرت پشتیبانی کنیم و روز قیامت به شفاعت حبیب خدا ما پروردگار این عاشقان محمدی را داخل جنت کردیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتين جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. و روح حضرت مولوی جنون و حضرت خبرنگاهی پروردگاران تمام ارواحایی که از این خاندان امید فاتحه دارند، خداوند از این خیر احسان ها و تلاوت قرآن ها را با نصیب گردان. پروردگار